دکان غلام حسین است. یعنی نایی تازه وا شده غلام حسین جان در پیش خانه شما دیگه توخ ماشاءالله بسیار بهترین. سلام علیکم. چی احوال مرجان؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ مبارک باشه دکان شما. چطوره کارمار چطور است؟ تازه یا نه؟ تازه واست. نه. خوب خدا قدم شنه کنه. انشالله کامیاب میشین بخیر. چری من جایم است نه؟ ماشاءالله خوب سیت اپ هم کردین. کم زره کارش مونده دیگه. مرجان جور باشه، سلامت باشه، خانه آباد، خدا حافظ دیگه. غلام حسین جان یعنی دکان ابتدا و ناصف خانم شتا. سلام علیکم آصف خان، خوبی بخیری؟ شکر الحمدلله. جان تو جوره؟ این آجی هم شستن. یعنی خوبی جان تو جوره بخیری؟ شکر. چطوره کارمار چطوره؟ خواه شکر. والا شکر. آصف خان کو نرفته؟ خود دمزی جمعه؟ کدام جای ماری؟ یعنی دکان فداخان است. من زی موتر پنکه هر چیز که بخواین یعنی ماشینای آوشه یعنی بال بیتر است، اگزاز است، اونو چولای چیز است که دستشخانه میلی دیگه. یعنی ماشینایشه دیگه. یعنی سینرژی ها یعنی شم دکان از خود غلام حسین است. هزاره سینرژی یعنی کلام لکایه هزاره سینرژی دیگه. یعنی اینجا دکان چیپس واش شده. سلام علیکم. چی احوال؟ خوبین؟ جانشون جوره بخیر هستین؟ شکر الحمدلله. شما چطورین؟ خوبین؟ شکر الحمدلله. چیز پختامونی شما؟ ما همینجی برگر وغیره تیار مونی، شورما تیار مونی، فرایز تیار مونی و پیزا شروع مونی. دکان را شما تازه واس کردین، چطور است؟ خوبه ماشاءالله. چلیدوش خوبه؟ چطوره؟ ریتا میتا چطوره؟ بهتر ریتا از ما خود نورماله دیگه. اما برای میدل کلاس هم چیزش ریتا از ما اگر دیگه جای سیل کنیم زینگر برگر شما رو 200 میلایم. از ما زینگر برگر 180 شامی برگر ہے میتر ایک برگر ہے، پیزا برگر ہے، بیفا فرائز ہے، اسپائرل فرائز ہے، شورما وغیرہ ہے، زینگر شورما ہے، پیزا ہے بس. حال اینا چیز آرڈر کرده؟ اینا نمی برگر آرڈر کرده که زینگر برگر. چیز آرڈر کرده بچه؟ ما شیشته کی برگر پای دیگه. ها. انتظار کنید برگر جوش خب خدا کامیاب کنه. ادرس شما که است گلی شیخ توسلی یا دیگه روی دروی هزاره سینرژی. और दिया होम डिलीवरी में है. हाँ होम डिलीवरी चार्जेस नहीं है, फ्री है. हो फ्री है. हाँ होम डिलीवरी फ्री है, चार्जेस नहीं. हाँ हाल شما برگر تیار کنید. हाँ برگر تیار. اینا چیزایش هست، سلات ملات شد دیگه. خب خدا شما رو کامیاب کنه. از ما یک دوست منه غلام حسین هزاره سینرژی والا
اونا زیاد فرمایش کرد که روی دروی دکان از ما چیز وا شده چیز نشده، نه امور یک ویدیو کرده برای ما